درود بر شما. اگر ویدیو قبل رو مشاهده کرده باشین، ما اومدیم یک مدار افزاینده ولتاژ ساختیم به کمک سلف، دیود و خازن. قطع و وصل ولتاژ رو به کمک رله انجام دادیم. رله نمیتونه با سرعت زیادی قطع و وصل بشه، پس به خاطر همون رله رو خارج کردیم و یک ترانزیستور قرار دادیم. حالا میخوایم ببینیم به کمک ترانزیستور یا ماسفت میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب قرار تو این ویدیو چیکار کنیم؟ من برای اینکه بتونم این ترانزیستور رو خاموش و روشن کنم از IC 555 استفاده میکنم. به کمک این ماژول میشه یک پالس PWM تولید کرد، هم فرکانس و هم عرض پالس یا دیوتی سایکل رو تعیین کرد. چون میخواستیم مدار رو به طور کامل خودمون اجرا کنیم، من از این ماژول استفاده نمیکنم. به کمک IC 555 این مدار رو آماده کردم. شماتیک مدار رو براتون میکشم و اون رو اجرا میکنیم. پالس تولید شده توسط این مدار رو به بیس این ترانزیستور میدیم تا ببینیم چه تغییری در مدار ایجاد میشه. در انتها هم ماژول های کاهنده رو با هم بررسی میکنیم. خب در اینجا دو تا ماژول هست. این ماژول افزاینده است و این ماژول کاهنده. اگر دقت بفرمایید در ماژول افزاینده ولتاژ ورودی در اینجاست. ابتدا سلف است، بعد سویچ. در ماژول کاهنده ابتدا سویچ هست یا کلید یا ماسفت یا ترانزیستور و بعد سلف قرار گرفته. تفاوت این ماژول ها در محل قرارگیری کلید هست. در هر دوی اینها دیود وجود داره و خازن های ورودی و خروجی. در این مداری که ما ساختیم هیچ گونه فیدبکی وجود نداره، یعنی بازخوردی وجود نداره. وقتی مدار شروع به کار میکنه، ولتاژی که در خروجی تولید میشه با توجه به نوسانی که در ولتاژ ورودی هست و همینطور سویچینگ امکان داره کم و زیاد بشه. اما در این مدارها IC که در اینجا به کار رفته فیدبک داره، یعنی خروجی رو میسنجه و با توجه به خروجی عرض پالس یا دیوتی سایکل رو تعیین میکنه و باعث میشه که ولتاژ در خروجی همیشه ثابت باشه. برای شروع کار من شماتیک 555 رو براتون میکشم و شرح میدم. این IC 555 8 پایه داره. اگر ما بخوایم این مدار رو بسازیم، قطعاتی که باید بخریم از این ماژول گرانتر میشه. پس به صرفه تره که ما ماژول رو تهیه کنیم. ولی قصد من اینه که ما مدار رو خودمون طراحی کنیم. خب این شماتیک این مدار هست. پایه 8 و 4 به هم متصلن. پایه 8 VCC که ما در اینجا میتونیم از 5 تا 12 ولت استفاده کنیم. یک مقاومت 1 کیلو قرار گرفته بین پایه 4 و 7. در اینجا شما باید از یک ولوم یا پتانسیومتر استفاده کنید. میتونید پایه وسط رو به یک پایه کنار متصل کنید، به حالت رئوستا ازش استفاده کنید، به این حالت. و پایه کناری میشه در اینجا. البته نیازی به استفاده از این کار نیست. در اینجا ما یک خازن قرار میدیم بین 47 تا 100 نانو. تنظیم این ولوم با مقدار این خازن خروجی رو برای ما تعیین میکنه. یعنی فرکانس رو به کمک این ولوم میتونیم تعیین کنیم. پایه یک گرانده که من در اینجا میکشم. این شماتیک در همه جا وجود داره. IC 555 کارهای مختلفی انجام میده. این ساده ترین روش برای تولید پالس هست. من مطمئنم که شما روش اجرا یا تحلیل این مدار رو بلدید و من به 2 دلیل از تحلیل این مدار صرف نظر میکنم. اولی که زمان ویدیو گرفته نشه. دومی که یه سری از دوستان نازنین در کامنت ها نوشته بودن که تحلیل مدار حوصله ما رو سر میبره. حالا اگر تمایل داشتید در ویدیوها تحلیل ها رو هم اضافه کنم، در کامنت برام بنویسید. خروج این مدار رو پایه 3 هست. قراره که ما از این مدار برای تولید پالس برای مدار افزاینده استفاده کنیم. اول من این مدار رو امتحان میکنم تا ببینیم پالس رو تولید میکنه یا نه. این پایه 8 است. به منبع تغذیه مثبت میزنم. پایه 3 خروجیه. این پایه 1 به منفی میزنم. منبع تغذیه رو 7 ولته. راپ اسیلوسکوپ رو پایه 3 منفی هم به منفی. دقت بفرمایید
فرکانس 1,578 کیلوهرتز تولید شد. حالا ولوم رو میچرخونم. الان فرکانس حدوداً 896 هرتز هستش. دوباره فرکانس رو افزایش میدم. الان 70 کیلوهرتز است. این نویزها به این دلیل ایجاد شدن که مدار روی برد لئیمکاری نشده و دارای نویزه و خازن‌های تغذیه هم در اینجا قرار نداده. دوباره فرکانس کم میکنم. پس مدار تولید پالس رو اجرا کردیم. حالا بریم رو مدار افزاینده. خب این شماتیک مدار افزاینده است که تو ویدیوی قبلم براتون کشیده بودم. ما در اینجا رله گذاشته بودیم. رله رو برداشتم و از یک ترانزیستور TIP35 استفاده کردم. این یک ترانزیستور NPN. شما از هر نوع ترانزیستوری میتونید استفاده کنید. اگر ماسفت در اینجا قرار دادید، بین گیت و سورس یک مقاومت 10 کیلو بذارید برای خاموش شدن. من برای بیس از یک مقاومت 1 کیلو استفاده کردم. پای وسط کلکتور خورده به دیود در اینجا. این پایه امیتره که خروجی میشه همون ولتاژ منفی. این لود یا بار. این هم پایه بیسه که مقاومت 1 کیلو داره. سلف که در اینجا قرار گرفته به پایه کلکتور وصله و سلف در اینجا توسط این سیم اومده رو پایه کلکتور. حالا سیگنال باید کجا وارد بشه؟ در اینجا. اگر اینجا را A نامگذاری کنم، یعنی پایه 3 مدار متصل میشه به پایه بیس. من میخوام از 12 ولت استفاده کنم، یعنی هم IC 555 با 12 ولت راه اندازی بشه، هم مدار بوستر، تا ببینیم چقدر در خروجی داریم و با تغییر فرکانس چه اتفاقی در خروجی میفته. پس این مداریه که داریم استفاده میکنیم. خب من اتصالات رو برقرار کردم. اسیلوسکوپ رو به پای بیس متصل کردم. این مولتیمتر در وضعیت DC هست و به خروجی متصله. مدار ساخت فرکانس هم به پای بیس متصله. منبع تغذیه رو روشن میکنم. دقت بفرمایید. 164 ولت با فرکانس 1/4. حالا میخوام این ولوم رو بچرخونیم ببینیم تغییر فرکانس تغییری در ولتاژ ایجاد میکنه یا نه. به اسیلوسکوپ هم دقت بفرمایید. دارم فرکانس رو کاهش میدم. دوباره افزایش میدم. ولتاژ کاهش پیدا کرد. دلیل اون چیه؟ ما میدونیم که در مدارات فرکانسی همیشه افزایش فرکانس باعث افزایش ولتاژ نمیشه. ظرفیت سلف خیلی مهمه. چقدر این سلف میتونه میدان مغناطیسی ایجاد کنه؟ اگه جریان بیش از حد باشه سلف اشباع میشه. پس باید فرکانس متناسب با ظرفیت سلف باشه. به همین دلیله که ما هیچ وقت نمیتونیم فرکانس دلخواه رو روی مدار اجرا کنیم. یعنی همیشه باید ظرفیت ها سنجیده بشن، محاسبه بشن و بعداً اجرا بشن. حالا اگه من یک لامپ رو به خروجی وصل کنم، تغییر فرکانس رو شما بهتر خواهید دید. یه لامپ 220 ولت معمولی هست. در اینجا ولتاژ بالا وجود داره، بس لمس نکنید چون به شما شوک میده. خب حالا فرکانس رو افزایش میدم. دقت بفرمایید 58 ولت.
فرکانس رو کاهش میدم. الان نور لامپ داره بیشتر میشه. الان 60 ولت رو داریم. فرکانس رو کمتر کردم، شد 61 ولت. در این مدار تغییر ظرفیت این خازن و این ولوم فرکانس رو تغییر میده. از مقادیر دلخواه استفاده کنید تا بهترین نتیجه رو بگیرید. الان ولومی که من در اینجا قرار دادم 100 کیلوه. مدار رو خاموش میکنم، میخوام ولوم رو تعویض کنم. این ولوم 100 کیلو. حالا یک ولوم 20 کیلو میذارم. دقت بفرمایید، فرکانس تغییر کرد. در فرکانس 13 کیلوهرتز نور بیشتری داریم. فرکانس رو کم میکنم. 3 کیلوهرتز. میخوام بازم ولوم رو تغییر بدم. دوباره ولوم 100 کیلو رو گذاشتم. خب در این فرکانس نور بهتری داره. ولتاژ من روی 7.1 ولته. حالا ولتاژ رو بالا میبرم. الان ولتاژ روی 12 ولته. 65 ولت داره. در فرکانس 16 کیلوهرتز نور خوبی داره. خب مدار رو خاموش میکنم. شما میتونید از سلف‌های حلقوی هم استفاده کنید. فرکانس رو تغییر بدید تا ببینید کجا بهترین ولتاژ رو خواهید گرفت. ولی این مدار فیدبک نداره. فیدبک یعنی چی؟ در این مدار وقتی ولتاژ در خروجی تولید میشه، ما هیچ بازخوردی از خروجی به ورودی نداریم. یعنی مداری که داره تولید پالس رو میکنه متوجه نیست که چه مقدار ولتاژ در خروجی وجود داره تا بتونه عرض پاس یا دیوتی سایکل رو تغییر بده. غالباً بازخوردها با دیوتی سایکلن. کمتر اتفاق میفته که بازخورد رو تغییر فرکانس باشه. حالا این بازخورد یا فیدبک یعنی چی؟ به این مدار دقت بفرمایید. یک مدار افزاینده ولتاژ. IC 555 داخلشه. این ترانزیستور داخلشه و علاوه بر این فیدبک هم داره. خب این سلفه که ما از این سلف استفاده کردیم و اینم خازنه. ترانزیستور یا ماسفت داخلش، IC 555 هم داخلش. البته یک مثاله، داخل اینا 555 نیست. حالا فیدبک در این مدار چه نقشی داره؟ من سایر اجزا رو نکشیدم. فرض بگیرید که در خروجی ما 12 ولت میخوایم. چه مدار افزاینده چه کاهنده باشه هیچ فرقی نداره. فرض میگیریم ما در اینجا 6 ولت داریم. این مدار چجوری باید متوجه بشه که خروجی 12 ولت؟ یه مثال ساده میزنم. فرض بگیرید که ما 2 تا لوله داریم، آب گرم و آب سرد. این آب گرمه و این آب سرد. پس 0 ولت مثبت. ما اگه بخوایم ببینیم چه مقدار در خروجی هست، چون این دوتا باید ترکیب بشن، در اینجا باید 2 تا شیر کوچیک یا 2 تا لوله کوچیک بذاریم. پس یک لوله کوچیک از اینجا برمی‌داریم، یه لوله کوچیک هم از اینجا. ترکیب اینا در اینجاست. فرض بگیرید که در منزل برای شستشوی سر صورت یا استحمام نیاز به آب گرم و سرد داریم. ما باید خروجی آب رو جوری تنظیم کنیم که مناسب باشه. پس مقداری از آب گرم از اینجا وارد میشه، مقداری آب سرد از اینجا. خروجی در اینجاست. حالا ما در مدارات الکترونیک راحت ترین کار برای گرفتن فیدبک استفاده از مقاومته. پس یک مقاومت اینجا میذاریم، یک مقاومت هم در اینجا. خروجی میشه اینجا. ما این دوتا مقاومت رو به عنوان مقاومت‌های نمونه‌گیر میشناسیم. پس میاد ولتاژی که در اینجا هست مثبت یک مقدار وارد میشه، ولتاژ صفر هم از اینجا وارد میشه و ترکیب این دوتا در اینجا یک ولتاژ خاص رو به ما میده
این ولتاژ خاص هست که برمیگرده به IC. خب ما میدونیم فیدبک دو حالت داره، یکی فیدبک جریانه، یکی فیدبک ولتاژ. پس این فیدبک ولتاژ، فیدبک جریان یعنی چی؟ رعد و برق رو در نظر بگیرید. وقتی رعد و برق میزنه ما اول نور رو میبینیم، این فیدبک جریانه، یعنی سرعت زیادی داره. بعد از چند ثانیه صداش میاد، این میشه فیدبک ولتاژ. پس فیدبک ولتاژ آهسته تره، این فیدبک ولتاژه. در اینجا صحبت از ثانیه نیست، روی میکروثانیه یا نانوثانیه هست. به خاطر همین در خیلی از مدارات علاوه بر این که فیدبک ولتاژ وجود داره، یه فیدبک جریان هم وجود داره که غالبا روی ترانس های سویچینگ ما بهش میگیم مقاومت سورس یا مقاومت سنس جریان، که بعد از قطعه سویچ کننده به این حالت یک مقاومتی وجود داره که به گراوند متصل میشه و از اینجا مقادیر برای IC ارسال میشه. حالا در این مدارات ما غالبا فیدبک ولتاژ رو داریم، پس سرعت زیادی نداره. حالا در این مدارات که ما ساختیم، مثلا این مدار، ما چجوری باید فیدبک بگیریم؟ IC ما باید بتونه فیدبک رو کنترل کنه. پس باز هم به قطعات دیگه نیاز داریم تا بتونه مقدار خروجی رو بفهمه و اونو به IC گزارش بده. پس کم کم مدار داره پیچیده تر میشه. این اصول علم طراحیه، یعنی شما با توجه به نیاز قطعات رو جایگزین میکنید و بازخوردها رو ارائه میدیم. به خاطر همینه که ما غالبا میایم از ماژول های آماده استفاده میکنیم. مثلا این ماژول 555 با توجه به قطعات، چیدمان و آماده بودن مدار به صرفه تر از این هست که ما بخوایم دوباره مدار رو بسازیم، چون قیمت اینا بیشتر میشه. خب این موارد مربوط به ماژول افزاینده بود. حالا ببینیم ماژول کاهنده چی. یک ماژول کاهنده است. اول شماتیک رو براتون بکشم. اگه تا اینجای ویدیو با من بودید ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. لایک شما باعث میشه که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. شما بیشتر ویدیوهای من رو دیدید، 3000 تا 5000 تا بازدید داره، بین 100 تا 150 تا لایک داره. ممنون میشم که بیشتر حمایتم کنید تا منم بتونم ویدیوهای بیشتری براتون بذارم. خب برگردیم به درس. این مدار کاهنده است. تفاوتی که با مدار بوستر داره، سویچ یا کلید قبل از سلفه و یک دیودم در اینجاست. اینا دیودهای شاتکی هستند. وقتی فرکانس بالا میره، سرعت سویچینگ بالا میره، قطع و وصل هم باید سریعتر باشه. دیودهای معمولی نمیتونن با سرعت بالا قطع و وصل بشن. در این مدارها هم میشه از ماسفت استفاده کرد، هم از ترانزیستور. هر چقدر که ما فرکانس رو بالاتر ببریم، ابعاد قطعات رو میتونیم کوچیک‌تر کنیم. اینا رو تو ویدیوی قبل براتون شرح دادم که چرا سلف در فرکانس بالا اتصال کوتاه نمیشه، در حالی که اگه فرکانس پایین بیاد سلف با حالت اتصال کوتاه هست، یعنی در حالت DC مثل یک که سیم میشه. برای استفاده از قطعات مناسب حتما باید محاسبات انجام شده باشه. من اینا رو به عنوان مثال برای شما اجرا میکنم. خب حالا چطوری این مدار سبب کاهش میشه؟ فرض بگیرید که ما میخوایم 5 ولت در خروجی داشته باشیم. ورودی ما 12 ولت. ساده ترین راه اینه که یک رگولاتور 5 ولت بذاریم و تمامی مدار رو حذف کنیم. ولی اگه بخوایم به جریان بیشتری نیاز داشته باشیم یا بخوایم ولتاژ رو کمی بالاتر یا پایینتر بذاریم، مثلا بذاریم 3.9 ولت، 3.2 ولت، بازم باید بگردیم دنبال رگولاتور مناسب. ولی به کمک این مدار میتونیم به کمک یک مولتی ترن یا ولوم مدار رو تنظیم کنیم. حالا این مدار چجوری کار میکنه؟ ما میدونیم که در اینجا PWM هست، یعنی قطع و وصل ولتاژ. در اینجا ولتاژه و در اینجا زمان. خب در اینجا ولتاژ هست، در اینجا خاموشه. ولتاژ هست، خاموشه. پس در واقع یک میانگین میشه. مثلا اگه ما دیوتی سایکل رو بگیریم 50%، یعنی میزان روشن شدن باشه 50. پس در اینجا 50%. اگر من در اینجا 5 ولت داشته باشم، میانگین این ولتاژ اینجاست. میشه 2.5 ولت. همین اتفاق داره اینجا میفته.
این ترانزیستور باید خاموش روشن بشه با یک PWM. پس اگر ترانزیستور روشن بشه 12 ولت حرکت میکنه. اگر این سلف نباشه مستقیما میاد تو خروجی. قطعه خروجی میسوزه چون همون 12 ولت رو در اینجا داشتیم. پس سلف در اینجا قرار میگیره. سلف خواص خاصی داره. وقتی ولتاژ در اینجا وارد شد، چون سرعت سویچینگ بالاست، 1 کیلوهرتز، 2 کیلوهرتز، شبیه رله نیست که با سرعت 1 یا 2 یا حداکثر 10 تا قطعه وصل بشه. پس جریانی که در اینجا وارد شده مثبت منفی. این اجازه نمیده که جریان کامل وارد این قطعه بشه. در این حالت سلف شارژ میشه. حالا وقتی کلید خاموش میشه، یعنی دیگه در اینجا اتصالی وجود نداره. سلف شارژ شده. خواص سلف باعث میشه که پولاریته تغییر کنه. اینجا بشه منفی، اینجا بشه مثبت. از این حالت دور میزنه از طریق لود بار برمیگرده و اینجاست که میرسه به دیود. یعنی این ولتاژ مثبت اینجا خورده به آنود. پس این ولتاژ از این مسیر دور میزنه و از طریق سلف به همین حالت. پس چیزی رو که ما داریم به دست میاریم انرژی ذخیره شده در سلفه. پس چیزی که در اینجا مهمه سرعت سویچینگ این کلید هست. اگر جریان اضافه وارد سلف بشه، سلف به حالت اشباع میره و دیگه جریانی رو گور نمیده. حالا نقش این خازن چیه؟ خازن منبع ذخیره انرژیه. انرژی سلف به همراه انرژی خازن به لود میرسه. حالا مشکلی که در اینجا وجود داره چیه؟ اگر این کلید بسوزه و اتصال کوتاه بشه، شبیه این 12 ولت مستقیما به خروجی میرسه. قطعه رو میسوزونه. به خاطر همین میگیم این مدارات ایزوله نیستن. مخصوصا در مدارات کاهنده یا باک خیلی باید دقت کنید. چون همیشه ولتاژ بیشتری در ورودی وجود داره، در حالی که مصرف کننده ولتاژ کمتری میخواد. شما این مدار رو هم میتونید بسازید. همین مدار افزاینده فقط کافیه کلید رو قبل از سلف قرار بدید. یعنی ولتاژ ابتدا وارد کلکتور بشه و بعد به سلف برسه. دیود کاتودش به امیتر متصل میشه. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.